سلام بر شما عزیزان. من مهدی هستم و حدوداً 70 سالمه. در طول زندگی که داشتم اتفاقات خاص و همچنین اعجاب انگیزی رو تجربه کردم. حتی با چشم خودم سزای انسان بدکار و پاداش آدم خدا دوست رو از نزدیک مشاهده کردم. در بین تمام اتفاقاتی که خودم تجربه کردم، ماجرای به شدت عجیبی برام رخ داده که امیدوارم شما از شنیدنش لذت ببرید. شما هم در صورت تمایل میتونید اتفاقات و ماجراهای ترسناک خودتون رو به آیدی تلگرامی که روی صفحه میبینید ارسال کنید. ممنونم. من توی یه محله از شهر شیراز به دنیا اومدم که اون زمان هنوز جزو دهستانای شیراز به حساب می اومد. اما الان حتی میتونم بگم به نوعی مرکز شهر شیرازه. من پسری نبودم که بگم حسم قوی بوده یا اینکه اجنه دور و برم پرسه می زدن، اما یه خصوصیت داشتم که هم برام درد سرساز بود، هم گاهی اوقات به درد بخور. من به یک باره عشق چیزی رو می گرفتم و می رفتم تو دل کار. اونقدر پرسجو می کردم و وقت می زشتم تا دیگه عقم می گرفت و بی خیالش می شدم. مثلا اگه عشق انگشتر تو وجودم جوونه می زد، دیگه فکر و ذکر هم می شد انگشتر. پول جمع می کردم برای خرید انگشتر. هر کسی رو می دیدم که انگشتر دستشه می رفتم ازش می پرسیدم نگین انگشترت اسمش چیه؟ رکابش چقدر وزن داره؟ یا می رفتم هر روز اون قسمتی که مختص به فروش وسایل نقره بود و 1000 بار می رفتم ته بازار رو بر می گشتم. این شکلی به یک بار طالب چیزی می شدم و به جنب و جوش می افتادم و همینجورم به یک بار شعله عشقم فروکش می کرد. خدا رو شکر فقط تا 17 سالگی این اخلاق با هم بود، وگرنه الان خیلی وقت بود همسرم و با پست فرستاده بودم در خونه باباش. اما تو همون دوران نزدیک بود نه تنها خودم بلکه خونوادم رو به نابودی بکشم. یه روز زمانی که کلاس 7 بودم با دوستان داشتیم از مدرسه برمیگشتیم. یکی از دوستان به اسم مرتضی که موری جفنگ صداش میزدیم گفت بچه‌ها